سلام به همه همراه‌های همیشگی. من مستر واکرم و خیلی خوش اومدید به پیاده روی دیگه. اول از همه جا دار ازتون تشکر کنم به خاطر اینکه نگاه‌های زیباتون رو به ما اختصاص دادید. قبل از هر چیز اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردید ممنون میشم که عضو کانال ما بشید و اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایک یادتون نره. ما امروز اومدیم محله شهر ری و می‌خوایم با هم تو بازار سنتی شهر ری و خیابون‌های دور و اطرافش قدم بزنیم. در ضمن اگر جایی مد نظرتون هست که دوست دارید از اونجا هم براتون فیلم بگیریم همین الان برامون کامنت کنید. با من همراه باشید. Dia importante es para casi ya. شرط قبول داشته کار و عبادت شما
دو بسته توت فرنگی ها رو 20 تومن. بده گوشی علی. دو بسته 20 تومن.
بفرمایید بفرما غذا حاضره درست کباب روی کباب بفرمایید اینا با منن، اینا رو تو بده. چهلش اگه بزرگ لحظه یه کفی بزن. مثلا به این میگه پمپ بزن. حضرت آبادی Gajernik träd öppna
چرا یه مدت پوشیدم وایسا بابا گالسو گرفتیم